گفتار سوم: اثبات قاره کهن قطبی با دانش‌های زمین‌شناسی، اخترشناسی، آب و هوا، گیاهشناسی، جانورشناسی، انسانشناسی و بر مبنای کتاب ویلیام وارن. شواهد زمین‌شناسی. بر این مبنا وارن اظهار می‌دارد که اگر بپذیریم ابتدا پوسته زمین بسیار داغ بوده و به تدریج خنک شده، به دلیل کرویت زمین این اتفاق باید در همه جهات روی داده باشد و زمین از همه جهات رو به خنکی رفته باشد، اما حداقل قسمت‌هایی از این کره که از خورشید دورتر بوده‌اند باید زودتر خنک شده باشند و به تدریج در طول میلیون‌ها سال سردتر از نقاط دیگر شده و شرایط زیستی در این مکان‌ها زودتر از نواحی دیگر زمین اتفاق افتاده. پس دور نیست نخستین جاهایی که زودتر سرد شده و آماده رویش گیاه و زندگی جانوران شده همانا دو قطب شمال و جنوب زمین بوده باشد. نویسنده: قطب‌های سیارات همواره بهترین مکان برای جستجوهای علائم حیاتی هستند. در سال 2016 که کاوشگر جونو بعد از 5 سال در مدار سیاره مشتری قرار گرفت، پژوهش‌های خود را در ارتباط با یافتن عناصر حیات مانند نیتروژن و هیدروژن در این سیاره از قطب‌های آن آغاز کرد. 2. جغرافیا با تکیه بر اخترشناسی. وارن برای اثبات حیات گونه‌های متنوع جانوری و گیاهی و وجود شرایط زیستی مطلوب مانند نور کافی آفتاب برای رشد گیاهان و زندگی جانوران در قطب به نقل از پروفسور گیگی میگوید آنگونه که میپنداریم در زمستانهای قطب شمال باور اینکه 6 ماه تاریکی مطلق و بدون هیچ گونه نور می باشد درست نیست، چرا که حداقل از فسیل‌های گیاهی به دست آمده تا نزدیک 8 درجه تا قطب شمال در دوران میوسن پی به وجود پوشش گیاهی بسیار گسترده در مدارات قطبی میبریم. این شواهد گیاهی می نماید که می بایست نور کافی در این سرزمین وجود می داشته تا این گیاهان رشد نموده باشند. وارن همچنین به نقل از سر چارلز لایل از حرکت والها در زیر پوشش یخهای قطبی خبر می دهد و ثابت می کند که می بایستی نور کافی برای بازیافتن مسیر و پیدا کردن غذا برای این جانوران در نواحی قطبی در طول سال بوده باشد. یادآوری اینکه والها با شش تنفس می کنند و نیاز دارند که به سطح آب بیایند. از این رو پیدا کردن جاهای باز در پوشش یخهای قطبی و آمدن به سطح آب در تاریکی مطلق برای آنان امکان پذیر نیست. وارن سپس توضیح می دهد باور عموم در اینکه تاریکی و ظلمت کامل 6 ماهه قطب شمال را در همه طول زمستان و پاییز فرا می گیرد به دور از واقعیت‌ها و شواهد عینی است. او گفته توماس دیک در سال 1595 در کتاب اخترشناسی بازگو می نماید که هرگاه خورشید در مرکز قطب شمال در 23 سپتامبر یا 2 مهر ماه غروب کند باز هوا تاریک کامل نیست، چرا که وقتی خورشید از این ماه در افق غائب می شود تا نزدیک 18 درجه پایین تر از افق قطبی نیز هنوز هوا سپید دم و سحرگونه و کاملا تاریک نشده است. این هوای نیمه روشن تا 2 ماه بعد از سپتامبر نیز باقی است. سپس توماس دیک نتیجه گیری می کند که تا 2 ماه بعد از
سپتامبر هوا تقریبا نیمه روشن است و بعد از آن 2 ماه کاملا تاریک آذر و دی‌ماه می باشد که در آن زمان هم نور ماه و شفقها یا اوراق‌های قطبی محیط را روشن می سازند. در قطب شمال از 2 ماه مانده به نوروز تا 23 مارچ یا همان اول فروردین دوباره هوا کم کم روشن می شود و هوا از حالت شب‌های مطلق تاریک زمستانی خارج و نیمه روشن یا به اصطلاح گرگ و میش می شود و به صورت سحری و سپید دمان جلوه می کند تا اینکه سرانجام روشنی نوروز بر جهان بتابد و خورشید از افق جنوبی طالع شود. شواهد زمین‌شناسی وارن در ابتدای این بخش میگوید نظریه ما در وجود قاره‌ای در قطب شمال پیش از طوفان نوح است و این قاره باید همزمان با وقوع آن طوفان وحشتناک از میان رفته باشد. وی سپس با تأکید بر این موضوع در این بخش کوشیده تا نشان دهد که بنابر مطالعات زمین‌شناسی و چینه‌شناسی روزگاری پیش از طوفان بزرگ در قطب شمال قاره بزرگی وجود داشته است. نویسنده این فرضیه درست می باشد چرا که با غرق این قاره سطح آب اقیانوس‌ها 10 متر بالا آمده که به دگرگونی آب و هوای زمین انجام میده و طوفان‌های مهیبی را در زمین به وجود آورده است. اگرچه وارن مطرح کردن این نظریه را برای یک نویسنده آن هم در آن زمان کاری دشوار می‌داند، اما امیدوار است که با دادن شواهد علمی، زمین‌شناسی و دیرین‌شناسی بتواند آن را اثبات کند. او گفتار این بخش را با نظریه پروفسور آلفرد راسل والاس آغاز می‌کند که بر مبنای آن روزگاری جزیره بزرگی در شمال اروپا وجود داشته است. والاس با مطالعه فسیل‌های به دست آمده از گیاهان و جانوران دوره آوسن و میوسن در نقاط مختلف اروپا و آسیا و شباهت آن با فسیل‌های به دست آمده از شمال آسیا و کانادا لزوم قاره‌ای میانی را در قطب شمال بالای جزایر اسکاندیناوی حدس می‌زند. در واقع والاس فسیل‌های شمال کانادا و آسیا را از منشأ جانورانی می‌داند که روزگاری در سرزمین‌های بالاتری زندگی می‌کردند و طبق این نظریه جانوران پیش از تاریخ کم کم به قسمت‌های جنوبی‌تر مهاجرت کرده‌اند. سرزمینی که منشأ این فسیل‌ها است از نظر والاس اکنون جایش خالی است. شواهد آب و هوایی وارن در این گفتار به دوره میوسن و آوسن دوره سوم زمین‌شناسی اشاره دارد که در آن زمانها آب و هوای قطب شمال استوایی بوده است. وی با اشاره به فسیل‌های بزرگ حیوانات گرمسیری و همچنین پوشش گسترده گیاهان در این سرزمین در دوره‌های کهن زمین‌شناسی این گفتار را می‌گشاید و ادامه می‌دهد. به نظر پروفسور نیکلسن در دوره میوسن و در قطب شمال شواهد انکارناپذیری از آثار جانوری و گیاهی مشهود است که اثبات می‌کند در آن دوران قطب شمال بسیار گرم بوده است. آقای گرانت آلن در کتاب دانش بر این باور است که بی تردید آثار پوشش گیاهی متراکم و گونه‌های حیوانات قطبی که روزگاری در این نواحی می‌زیستند حکایتی از گرمای این مناطق داشته است. وارن همچنین نظرات دانشمندان دیگری چون مارکویس، کرل و آزوالد هیر را در تایید این مطالب آورده است. نویسنده
وجود فسیل‌های انواع حیوانات و گیاهان می‌تواند گرم بودن آب و هوای منطقه را در چند میلیون سال پیش اثبات کند. اما 12,000 سال پیش چطور؟ این نکته مهمی است که وارن هیچگاه به آن پاسخ نداده است. تاریخ سیل بزرگ جهانی را میتوان از رسوبات باقی مانده در لایه‌های زمین مشخص کرد. دانشمندان این رویداد بزرگ را از 6 تا 12,000 سال قبل تخمین میزنند. پس آیا این سرزمین تا 12,000 سال پیش پابرجای بوده است؟ افلاطون از سولن و از کاهنان مصر آورده است که سرزمین کهن آتلانتیس نزدیک 9,000 سال پیش از زمان او به کام اقیانوس رفته است. سرزمینی که جمعیت زیادی در آن زندگی می کردند و روزگاری قلب جهان محسوب می شده است. اما در آن زمان دانشمندان نتوانستند گرم بودن قطب شمال را اثبات کنند. آنان همچنین وجود هر گونه قاره‌ای در این سرزمین را رد می کنند.